تلگرام کجاست؟ شرکتش کجا ثبت شده؟ از کجا داره پول در میاره؟ چرا توی آخرین مقاله فاینانشال تایمز ازش به عنوان دارک وب جدید یاد شده؟ تلگرام از دل دخالت حکومت روسیه توی شبکه اجتماعی ویکی به وجود میاد. پاول دروف از روسیه فرار میکنه تا با تلگرامش پرچمدار آزادی بیان و حریم خصوصی و امنیت کاربرها بشه. سلام، من همچنان رضا توکلیم و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. این قسمت درباره داستان تلگرامه. اگر دوست دارید در مورد داستان کسب و کارهای مختلف بشنوید، حتما فوربو رو توی یوتیوب دنبال داشته باشید. اگر هم دوست داشتید به شکل صوتی اونا رو در واقع داستانها رو بشنوید، میتونید پادکست فوربو رو توی کست باکس و اسپاتیفای یا اپل پادکست دنبال کنید. ویدیو رو لایک بزنید تا بریم سراغ ادامه داستانمون. شخصیت اصلی داستان تلگرام، پاول دروف، توی 10 اکتبر 1984 توی شهری به اسم لینگراد در اتحاد جماهیر شوروی به دنیا میاد، اما خیلی زود اونجا رو ترک میکنه. پدر پاول عتیقه شناس و زبانشناس روسی بود که بعد از تولد پاول تصمیم میگیره که به ایتالیا مهاجرت بکنه تا تحصیلات دکترای خودش رو اونجا ادامه بده. اینطوری میشه که پاول به شهر تورین توی ایتالیا میره و کودکی خودش رو اونجا پشت سر میذاره و توی ایتالیا به مدرسه میره. پاول که دوران مدرسه خودش رو توی تورین گذرونده، توی دانشگاه تصمیم میگیره که رشته پدرش رو انتخاب بکنه. به همین خاطر به دانشگاه دولتی سن پترزبورگ میره و توی رشته زبانشناسی مشغول تحصیل میشه. پاول توی ایتالیا با کامپیوتر آشنا میشه و وقتی هم به روسیه برمیگرده، همچنان ارتباط خودش رو با این وسیله جادویی حفظ میکنه و کم کم علاقه‌مند به برنامه نویسی میشه. دلیل اینکه پاول جذب کامپیوتر و بعد برنامه نویسی میشه به خاطر برادرش بوده. نیکولای دروف که 4 سال از پاول بزرگتره، علاقه زیادی به ریاضی و دنیای محاسبات داشته و خیلی هم توش خوب بوده، طوری که توی دوران تحصیلش درست گفتم فکر کنم 3 بار برنده مدال طلای المپیاد جهانی ریاضی میشه. یک مدال طلای المپیاد کامپیوتر رو هم توی کارنامه خودش داشته. در واقع علاقه نیکولای به دنیای کامپیوتر و برنامه نویسی زمینه ساز شکل‌گیری علاقه پاول به این فضا میشه و پاول هم سعی میکنه خودش رو به سطح برادرش برسونه. پاول اونقدر به رشته دانشگاهش علاقه نشون نمیده و بیشتر مشغول یادگیری برنامه نویسی با کامپیوتر میشه. دنیای اینترنت هم داره هر روز بزرگتر از قبل میشه و ایده های پاول رو برای کارهای بزرگتر داره تکمیل میکنه. پاول دانشگاه خودش رو یه جورایی نیمه کاره رها میکنه، با اینکه توی بعضی از منابع اومده که اون فارغ التحصیل میشه، ولی مدرک دانشگاهی خودش رو از دانشگاه سن پترزبورگ دریافت نمیکنه. دوران دانشگاهش تموم میشه و الان توی سال 2006 هستیم و پاول 22 سالشه. از 2 سال قبل فیسبوک توی آمریکا شروع به کار کرده و برای دانشجوها فعال شده و داره سر و صدا میکنه. سر و صدای اون ور دنیا این ور دنیا هم شنیده میشه. پاول به همراه برادرش نیکولای تصمیم میگیرن که یک همچین شبکه اجتماعی رو برای روسیه هم راه اندازی کنن. اونا مشغول کار روی یک پلتفرم با ویژگی‌های مشابه فیسبوک میشن و زمانی که فیسبوک توی سال 2006 به صورت کاملا عمومی در دسترس همه کاربرهای دنیا قرار میگیره، پاول و نیکولای هم محصولشون آماده انتشار میشه. مارک زاکربرگ متولد 1984 و پاول دروف هم درست توی همین سال به دنیا آمده. مارک زاکربرگ توی سال 2006 فیسبوک رو به صورت عمومی لانچ میکنه و پاول دروف هم توی همون سال ویکی رو لانچ میکنه. اینطوری میشه که لقب مارک زاکربرگ روسیه شکل میگیره. خب این قسمت درباره داستان تلگرامه، ولی داستان تلگرام بدون آشنایی با ویکی و مشکلاتی که به واسطه اون برای پاول و برادرش پیش اومد ناقص میمونه. ویکی در واقع مخفف وی کانتاکته هست که به کلمه روسیه که تقریبا معنیش میشه در تماس. اگر خیلی ساده و خلاصه بخوام ویکی رو توضیح بدم، باید بگم که نسخه روسیه فیسبوکه. توی قسمت 111 پادکست در مورد داستان تیک تاک یکم از وضعیت اینترنت چین گفته بودم، اینکه اونجا تقریبا دسترسی به همه پلتفرم‌های اجتماعی بسته شده و اونا نسخه‌های بومی خودشون رو دارن. توی روسیه هم این مسئله وجود داره. طبیعتاً فیسبوک نمیتونه توی روسیه فعالیت بکنه و باید نسخه جایگزین براش درست بشه. پاول و نیکولای توی سال 2006 اولین نسخه شبکه اجتماعی ویکی رو بالا میارن.
سایتی که به کاربرها اجازه میده که پروفایل برای خودشون درست بکنن، عکس بذارن، یادداشت بنویسن و با استفاده از هشتگ ها به نوعی با هم متحد بشن. ویکی به عنوان یک شبکه اجتماعی اروپایی شناخته میشه، ولی در واقع مخاطبین اصلیش کاربرهای روس زبان اروپا هستن و فقط توی روسیه، اوکراین، قزاقستان، مولداوی و بلاروس طرفدار داره. پاول و نیکولای خیلی شیک و رسمی داشتن توی ویکی کار میکردن و به عنوان افراد تاثیرگذار دنیای استارتاپی روسیه شناخته میشدن و به واسطه اونا کلی کسب و کار دیگه هم داشت توی روسیه شکل میگرفت و سایت‌های زیادی داشتن فعالیت میکردن. همه چیز داره خوب پیش میره، سرمایه جذب میکنن و شبکه اجتماعیشون تبدیل به قدرتمندترین رسانه آنلاین توی روسیه داره میشه و این تازه شروع مشکلات پاول و نیکولای. توی سال 2011 یعنی 5 سال بعد از فعالیت ویکی، اعتراضات زیادی توی روسیه علیه پوتین شکل میگیره، طوری که توی اخبار از این اعتراضات به عنوان بزرگترین اعتراضات از زمان فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی یاد میشه. اون موقع یک سری از گروهایی که داشتن علیه پوتین فعالیت میکردن از توی ویکی با هم در ارتباط بودن و از طریق هشتگ ها و پیام هایی که اونجا رد و بدل میکردن داشتن برنامه‌ریزی کاراشون رو انجام میدادن. همین موقع یک سری از مقامات روسیه به پاول دستور میدن که اکانتایی که دارن علیه پوتین فعالیت میکنن رو بیاد مسدود بکنه، ولی پاول این کار رو انجام نمیده و این شروع درگیری پاول با دولت روسیه است. باز هم به خاطر یک سری مسائل دیگه دستورهایی به پاول و شبکه اجتماعی ویکی داده میشه که توی موارد دیگه به خاطر تصمیم‌های کلی شرکت و سرمایه‌گذارهایی که اونجا بودن تصمیم میگیرن که با دولت همکاری داشته باشن، چون اونا برنامه‌شون این بود که باید توی همین کشور فعالیت بکنن و بازار جهانی هم نداشتن و بیشترین تعداد کاربراشون از خود روسیه بود. همینجاست که پاول ایده‌های برای یک سرویس جدید به ذهنش میرسه، پلتفرمی که برای همه مردم دنیا باشه و لازم نباشه برای محتوایی که توش داره منتشر میشه به کسی جوابی داده بشه. از همون سال 2011 پاول روی ایده پلتفرم پیام رسان خودش کار میکنه و 2 سال بعد یعنی توی سال 2013 تلگرام منتشر میشه. تلگرام هم مثل ویکی محصول مشترک پاول و برادرش نیکولای بود. تبلیغات اولیه تلگرام توی همون شبکه اجتماعی ویکی انجام شد و مخاطب خوبی رو تونست از همون ابتدا بگیره. کم کم مخاطبین دیگه هم با رویکرد پاول برای تلگرام آشنا شدن. رعایت کامل حریم خصوصی. طبیعیه که این سرویس هم نمیتونه به راحتی توی روسیه فعالیت بکنه. قبل از اینکه داستان تلگرام رو ادامه بدیم باید به این نکته اشاره بکنم که به قدر اعتراضها به فعالیت ویکی توی روسیه زیاد بود که کم کم دولت روسیه خودش تصمیم گرفت بیاد کنترل این شبکه اجتماعی رو دستش بگیره و با خرید سهام اون تا جایی پیش رفت که تا سال 2014 عملاً تصمیم گیران اصلی ویکی از خود دولت روسیه بودن. وقتی هنوز 1 سال از فعالیت تلگرام نگذشته بود به پاول دستور میدن که محتوای چت‌های یک سری کاربر رو در اختیار دولت قرار بده، ولی اون این کار رو نمیکنه و تلگرام همون موقع توی روسیه مسدود میشه. همینجاست که پاول سهام خودش رو توی ویکی میفروشه و به همراه برادرش به نوعی از کشور فرار میکنه تا دیگه لازم نباشه که به دولت روسیه جوابی پس بده. فرار اون از کشور به نوعی پاول رو تبدیل به یک قهرمان توی روسیه میکنه. اون به خاطر ایستادگی در برابر مقامات روسیه و همینطور تاکیدش روی حفظ حریم خصوصی کاربرها حتی توی کشورهای دیگه هم طرفدار پیدا میکنه و ایده جدید اون در پیام رسان جدیدش مورد استقبال قرار میگیره و تلگرام هم رشد میکنه. بعد از خارج شدن از روسیه پاول تابعیت یکی از کشورهای جزایر کارائیب رو میگیره، کشور سنت کتیس و نویس اگر درست تلفظ کرده باشم. البته اونجا مستقر نمیشه و مدام در سفر بین کشورهای مختلف بود، از نیویورک و سان فرانسیسکو تا لندن و برلین. بعد از اون کشور توی جزایر کارائیب توی سال 2021 پاول تابعیت کشور فرانسه رو هم میگیره، اما همون سال به امارات میاد و تابعیت امارات رو میگیره. در همین مدت که تلگرام داشت فعالیت میکرد به جز پاول و نیکولای 15 نفر دیگه هم به صورت ریموت داشتن روی تلگرام کار میکردن. سرورهای تلگرام هم توی کشورهای مختلف بودن و پاول با سرمایه‌ای که تونسته بود با فروش سهامش توی ویکی به دست بیاره داشت تلگرام رو مدیریت میکرد. اون آخرین سهامش رو به قیمت 300 میلیون دلار آمریکا فروخته بود. بعد از ثبت شرکت توی آلمان و انگلیس برای تلگرام، در نهایت پاول شهر دبی در امارات رو برای فعالیت تلگرام انتخاب کرد و الان تلگرام به عنوان یک شرکت ثبت شده در امارات هست و خود پاول هم داره توی دبی زندگی میکنه و به گزارش فوربس توی سال 2022 پاول با سرمایه 15 میلیارد دلاری ثروتمندترین آدم توی اماراته.
یکی از ویژگی‌های پاول اینه که برعکس خیلی از آدم‌های توی حوزه کسب و کار خیلی اهل مصاحبه و گفتگو نیست و کمتر در مورد زندگی شخصیش صحبت میکنه. اطلاعات خیلی کمی هم در موردش ازش توی اینترنت هست. به هر حال پاول تیم تلگرام رو بزرگتر از قبل میکنه و تعداد کارمندهای خودش رو به 50 نفر افزایش میده. فیچرهای جدید رو به تلگرام اضافه میکنن طوری که تلگرام بعد از نسخه اولیه خودش که فقط یک پیام رسان عادی بود، الان یک جورایی تبدیل به یک شبکه اجتماعی شده. شبکه اجتماعی که توی آخرین مقاله فاینانشال تایمز ازش به عنوان دارک وب جدید یاد شده. یکی از چیزایی که در مورد تلگرام برای آدم‌ها مشکوک بود این بود که تلگرام رایگان بود و هیچ مدل درآمدزایی نداشت. برعکس واتساپ که یک شرکت بزرگ اومده بود اون رو خریده بود و ساپورتش میکرد، تلگرام همچین سیستمی نداشت. تازه 2 ساله که تلگرام پرمیوم راه افتاده و یک برنامه مشخص درآمدزایی برای تلگرام تعریف شده. تا قبل از اون هیچ خبری از بیزینس مدل روی تلگرام وجود نداشت و تبلیغاتی هم در کار نبود. قرار هم نبود دیتای کاربرها به جایی فروخته بشه. پاول میگفت که داره تلگرام رو با سرمایه شخصی خودش اداره میکنه، ولی توی آخرین مصاحبه اون گفته که صدها میلیون دلار توی همین 2 سال از تلگرام درآمد داشته. عدد دقیقی از حساب کتاب‌های تلگرام در دسترس نیست. حتی لوکیشن شرکت‌هایی که قبل‌تر تلگرام توی آلمان و انگلیس ثبت کرده یا حتی مکان دقیق سرورهای اون هم مشخص نیست که کجا هستن. ولی احتمالاً خیلی زود با آی پی او شدن و وارد شدن تلگرام به بازار بورس خیلی چیزا معلوم میشه. الان تلگرام طبق آخرین ارزش گذاری انجام شده بیشتر از 30 میلیارد دلار ارزش داره. از همون روزای اولیه فعالیت تلگرام میخواست که پلتفرمی باشه که کاملا امنیت دیتای کاربرای خودش رو در واقع رعایت میکنه، حریم خصوصی اونا رو حفظ میکنه. اما اگر کسی از این پلتفرم ها برای کارهای غیر مجاز استفاده بکنه چی میشه؟ در واقع هیچی نمیشه. همین الان هم در همین لحظه خیلی از موارد غیر مجاز و غیر قانونی و غیر اخلاقی توی تلگرام وجود داره که من توی این پادکست نمیخوام به اونا اشاره بکنم، ولی در سطحی هست که حتی بهش لقب دارک وب جدید رو دادن. البته کانال‌های عمومی بعد از دریافت ریپورت حتما بسته میشن، ولی محتوای چت‌های خصوصی و گروه‌های خصوصی فعلا اینطوری نیست و کسی از بیرون روشون نظارت نداره و این یک مسئله جدی برای تلگرام بوده و همچنان هم هست. پاول همیشه میگه که تا زمانی که مردم خطوط قرمز رو رد نکنن ما نمیتونیم عقیدهشون رو کنترل بکنیم. اون معتقده که هر ایده‌ای رو باید بذاریم به چالش کشیده بشه و اگر فقط سعی بکنیم جلوشون رو بگیریم به سرعت مستبد میشیم. این حرفایی که خود پاول زده. خبرایی هم هست که قراره توی سال آینده از ابزارهای هوش مصنوعی برای این موارد استفاده بشه تا تلگرام تبدیل به مکانی برای هر نوع فعالیت غیر مجاز و غیر قانونی در واقع نشه. تلگرام از یک پیام رسان ساده شروع کرد، ولی کم کم با اضافه کردن قابلیت‌های جدید داره تبدیل به یک سوپر اپلیکیشن و یک شبکه اجتماعی قدرتمند میشه و الان بیشتر از 1 میلیارد کاربر فعال ماهانه داره. مرسی که یک ویدیوی دیگه از فوربو رو هم تا انتها دیدید و امیدوارم که اون رو دوست داشته باشید. اگر اینطوری بود حتما لایکش بزنید و اون رو برای دوستانتون هم بفرستید. مرسی.